سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدید. اون سال قرار بود طبق عادت هر سالمون بریم شمال. این بار شوهرم خیلی اصرار داشت با کسی بریم که من اصلا هیچ حس خوبی به زنش نداشتم و هیچ وقت نتونسته بودم با اینکه دوستم بود واقعا یه دوست بدونمش. آخه میدونین دوست یعنی چی؟ دوست یعنی کسی که حسابی باهاش راحت باشی و از دغدغه ها و مشکلاتت بدون هیچ ترسی باهاش صحبت کنی. اما این زن با ظاهر دوست همیشه پشت نگاهش یه چیزی بود که منو آزار میداد. بعد از ازدواج با شوهرش خانوادش طردش کرده بودن. در واقع چون شوهر زن داشت خانوادش مخالف رابطهشون بودن، ولی خودش میگفت با وجود اینکه زن داره ولی من بعد سالها تونستم عشق واقعیم رو پیدا کنم. حالام که به هم رسیدیم هیچ مدل نمیخوام از دستش بدم و حالام باید با هم ازدواج میکردیم. منم که جریان عشق و عاشقیشو این که به حریم خصوصی هم نوع خودش وارد شده بود دوست نداشتم از جیک و پوک زندگیم سر در بیاره. همیشه سعی میکرد که از شرایط و اتفاقای ریز و درشت زندگی خودش برام بگه تا منم وسوسه بشم و از زندگیم براش تعریف کنم. یعنی یه جورایی میخواست راز زندگیمو از زیر زبونم بکشه، تا جایی که گاهی از همه اتفاقای زندگیش که برام تعریف میکرد حرف کم می آورد و از روابط عشق و عاشقی با دوست پسرای قبلیش برام میگفت. همیشه ادعا میکرد که شوهرشو خیلی دوست داره، ولی وقتی که من میدیدم مدام داره از رابطه با دوست پسرای قبلیش حرف میزنه پس مشخصه که از زندگیش راضی نیست، وگرنه چه لزومی داره که حرفای گذشته رو دوباره نشخوار فکری کنه و خاطرات سالهای قبل رو مرور کنه. شوهرای ما سالها قبل داخل یه پروژه کاری با هم آشنا شده بودن. 5-6 سالی بود از دوستی و رفاقتشون میگذشت. حالا دیگه مجبور بودیم بیشتر تفریحات و خوشی هامونو با هم باشیم. حتی گاهی هم شبها تا دیر وقت شوهرامون سرگرم نقشه و پروژه های کاریشون بودن که تا به خودمون می اومدیم می دیدیم کلی از سر شب گذشته و به نیمه های شب رسیده. به خاطر همین ترجیح می دادیم که پیش هم بمونیم. تا اینکه چند وقتی که گذشت خدا خواست و من باردار شدم. حالا دیگه بهونه خوبی دستم اومده بود و بچه رو بهونه میکردم و کمتر دور همی تو خونم میگرفتم. حتی دور همیای اونام نمیرفتم. خستگی و بچه دایی رو بهونه میکردم و تا حدودی هم موفق شده بودم. من و شوهرم با هم هیچ مشکلی نداشتیم و زندگی خوبی داشتیم تا اون عید لعنتی. عیدی که با اومدنش همه چیزو تغییر داد و کلن زندگیمون به 2 قسمت قبل و بعد عید تبدیل شد. اون سالم طبق عادت هر سال موقع سال تحویل خونه خودمون بودیم و بعد از تحویل سال به عیدی پدر و مادرامون رفتیم. تمام وسایلمون رو از روز قبل آماده کرده بودیم و چیده بودیم تو ماشین که بعد از عید دیدنی از پدر و مادرامون بریم سمت شمال ویلای خودمون. ما همون شب اول که رسیدیم مژگان و کیا شوهرش با هماهنگی از روزای قبل با شوهر من ترجیح داده بودن که روز دوم برسن. با وجود همه مخالفتای من بالاخره اومدن شمال و وارد ویلای ما شدن. از روز دوم عید من که برای خوشگذرونی و حال بهتر به شمال رفته بودم یه جورایی شدم خدمتکار مژگان خانم و آقا کیا. از بریز و به پاش گرفته تا شام و نهار. همون شب اول شوهرامون پیشنهاد دادن که مردا برن طبقه بالا و ما خانوما چون من بچه کوچیک دارم و نوپاس همون طبقه پایین بخوابیم. ولی مژگان قبول نکرد و گفت من باید حتما شبا تو بغل و روی دست شوهرم بخوابم تا خوابم ببره. به خاطر همین کلاً برنامه‌مون عوض شد و مژگان و کیا رفتن طبقه بالای ویلا و من و شوهر و بچم همون طبقه پایین خوابیدیم. خلاصه 2-3 روزی از اومدنشون به ویلا میگذشت. من دائم
مشغول پذیرایی بودم، چون چاره ای نداشتم و اونا به عنوان میهمان به ویلای ما اومده بودن. من کل روز مشغول پذیرایی و گاهی هم مشغول بچه داری بودم و مژگان و کیا با شوهرم مشغول بازی و خوشگذرونی. به هر صورتی بود 4-5 روزی گذشت و دیگه تعطیلات رسمی عید تموم شده بود و من خوشحال از این که تعطیلات تموم شده و راحت شدم. شوهرم چون میدید اون چند روز من حسابی درگیر بودم و خسته شدم، پیشنهاد داد که وقتی مژگان و کیا رفتن ما چند روزی بمونیم و کاراشو از راه دور انجام بده. واسه همین لپتاپشو برداشت و رفت طبقه بالا تا سر و صدای بچه حواسشو پرت نکنه تا بتونه کاراشو انجام بده. اون روز هوای شمال بارونی بود و اصلا نمیشد با بچه بیرون رفت. ولی خب تمام وسایل خوراکیمون تموم شده بود و ناچار بودیم برای خرید به بیرون ویلا بریم. برای همین کیا به شوهرم گفت راستش این چند روز شما حسابی ما رو شرمنده کردید و من هیچ خرجی نکردم. حالام که امشب دیگه شب آخرمونه که در کنار هم هستیم. اجازه بدید من برم بیرون و هرچی که دیدم نیازه خودم میخرم. شوهر منم اول یکم تعارف کرد و وقتی که دید کیا میگه شرمنده شدیم گفت باشه، هر جور که خودتون راحتید. من نمیخوام شما بیشتر از این اذیت بشید. کیا کاراشو کرد و بعدم به مژگان گفت عزیزم پس چرا آماده نمیشی با هم بریم؟ هم یه چرخی تو خیابونا میزنیم و هم یکم خرید میکنیم. اگه تو همراهم باشی بهتر میتونم خرید کنم و تو بهتر میدونی که چه چیزایی لازمه. ولی مژگان قبول نکرد که با شوهرش بره. بهونه کرد که دیشب مشروب زیادی خوردم و الان سرم داره گیج میره. میخوام برم تو اتاق و بخوابم. برو و برگرد تا من یه چرتی بزنم. کیا که دید مژگان باهاش نمیره دیگه حرفی نزد و خودش تنها رفت. مژگانم رفت بالا و توی اتاقش خوابید. اتاقی که اتاق روبروی اتاق کاری شوهرم بود. درست چسبیده بود به اتاق میهمان. اتاق میهمانی که حالا دیگه مژگان رفته بود توش و خوابیده بود. منم که چاره ای نداشتم باید همون پایین میموندم و بچه رو نگه میداشتم تا مزاحم کار شوهرم نباشه و حواسشو پرت نکنه. همینطور که مشغول بچه داری و آشپزی بودم یه دفعه یه حس بعدی سراغم اومد. دلشوره عجیبی گرفتم. از اولشم از این که مژگان و شوهرم طبقه بالا بودن و من و بچه پایین دلشوره داشتم. 1 ساعتی هر طوری بود تحمل کردم که یک دفعه دیدم شوهرم آروم آروم از پله ها اومد پایین. رفت تو اتاق و یکم وسایل برداشت و دوباره رفت سمت پله های که بره بالا. بهش گفتم دوباره میری بالا؟ گفت آره. کارم داری؟ چیزی میخوای؟ گفتم نه. گفت ببین من خسته شدم، چشام درد گرفته، میخوام برم بالا یکم تو اتاق بخوابم. نیای صدام کنی از خواب بپرم، بعد خواب میشم و سردرد میگیرم. منم بهش گفتم باشه، فعلا که کاری ندارم. اونم خیالش راحت شد و با خیال راحت از پله ها بالا رفت. بعد از رفتنش حالا دیگه بیشتر حساس شده بودم. دائم حواسم به طبقه بالا بود. هنوز چند دقیقه از رفتنش نگذشته بود که شنیدم یه صدایی از بالا میاد. رفتم پایین پله ها و خوب گوش دادم. صدای جیرجیر پایه های تخت بود. دست پاچه شده بودم با استرس اینکه صدای چیه که داره میاد و با تپش قلب 2 تا پله رو رفتم بالا. که شانس بد من بچه از خواب پرید و شروع به گریه کرد. دوباره پله ها رو برگشتم و شیشه شیرش رو گذاشتم دهنش تا دوباره خوابش ببره که بتونم سرزده و بیخبر برم بالا سرشون. ولی تا شیر درست کردم و دادم به بچه 10 دقیقه گذشت. بچه رو گذاشتم و آروم آروم از پله ها رفتم بالا. وقتی رسیدم اول یه سرک کشیدم تو اتاق میهمان. دیدم هیچ کس تو اتاق نیست و مژگانی که گفت سردرد داره و باید بخوابه تا حالش بهتر بشه اصلا تو اتاق نبود.
دوباره آروم و پابرچین رفتم سمت اتاق شوهرم. از لای در یه نگاه سمت تخت خواب شوهرم کردم. دیدم اونجام کسی نیست. در رو باز کردم و از لای در رفتم تو. مستقیم رفتم سراغ بالکن. وقتی تو بالکن رو برانداز کردم دیدم شوهرم با مژگان، در حالی که مژگان داشت قهقه هایی از ته دل میزد، وایسادن و دارن سیگار میکشن. هر دوشون با دیدن من خیلی ریلکس همونطور به سیگار کشیدنشون ادامه دادن. هیچ عکس العملی نشون ندادن. ولی من که دیگه حسابی بهشون مشکوک شده بودم، شروع کردم با چشام به دنبال یه چیزی که حسمو ثابت کنه. ولی هرچی گشتم چیزی پیدا نکردم. یکم تو بالکن منتظر موندم. وایسادم تا بالاخره مژگان فهمید باید ما رو تنها بذاره. وقتی که مژگان رفت یه دعوای حسابی با شوهرم کردم که چرا شما اومدین تو بالکن و با هم عشق و حال میکنید و سیگار میکشید. اون وقت من باید با بچه تنها پایین بمونم و آشپزی و بچه داری کنم. اون وقت تو با زن رفیقت بیای بالا و عشق و حال کنی. شوهرم گفت من کاری بهش نداشتم. گفتم تو به من گفتی نیایی بالا. من میخوام برم بالا یکم بخوابم و خستگی در کنم. سرم درد گرفته. ولی حالا میبینم که سرت فقط برای حرف زدن با من درد میکنه و برای عشق و حال با یه زن دیگه حسابی هم خوشحالی. شوهرم که دید حسابی عصبی و ناراحتم صدای مژگانو زد و گفت مژگان حرف منو که قبول نمیکنه. تو بیا واقعیتو بهش بگو. مژگان اومد تو بالکن و گفت والا ما کاری با هم نداشتیم. چه زن حسودی داری. حالا یکمم ما با هم حرف بزنیم. چی میشه؟ همینطور که مژگان داشت حرفاشو ادامه میداد، شوهرم اومد وسط حرفشو گفت راستشو بگو. مگه من رو تخت نخوابیده بودم؟ تو اومدی و صدام زدی. بعدم یه سیگار برام روشن کردی. بهت گفتم میخوام بخوابم. گفتی ما چند ساعت دیگه بیشتر اینجا نیستیم. پاشو یکم بیشتر همدیگر رو ببینیم. بعدم گفتی وقتی که ما رفتیم وقت برا خوابیدن زیاد داری. مژگان که دید براش بد شد شروع کرد بلند بلند گریه کردن که مگه تو نبودی که به من پیشنهاد رابطه دادی؟ وقتی که قبول نکردم گفتی برم پایین و سر گوش آب بدم تا خیالم راحت بشه و بعد میایم با هم حرف میزنیم. وقتی که مژگانی حرف زد یه مرتبه صدای فریاد کیا بلند شد و شروع کرد به فحاشی کردن به همسرم. دائم فحاشی میکرد و میگفت من نمیدونستم با کسی رفیق شدم که نه شرف داره و نه معرفت. تو میخواستی با زن من رابطه برقرار کنی، در حالی که من به تو انقدر اطمینان داشتم. گهگاهی که حتی بهت میگفتم تو برو خونه ما تا من بیام. بعدم تا خرید میکردم و میومدم 1 ساعتی تو با زن من تنها بودی. ولی من چون بهت اطمینان داشتم و مطمئن بودم نمیدونستم که چه آدم بی غیرت و بی ناموسی هستی. با شنیدن حرفای کیا قلبم داشت اجا کنده میشد. پاهام به زمین میخکوب شده بود و تازه فهمیدم اون زنی که من اصلا بهش حس خوبی نداشتم هم حسم واقعی بوده و هم حالا دیگه فهمیده بودم شوهرم با مژگان مدت طولانی که رابطه دارن. به خاطر همین هیچ حرفی نزدم و بچه‌مو بغل کردم و از ویلا بیرون زدم. بعدم به سمت تهران به راه افتادم. مستقیم رفتم درخواست طلاق دادم. بعد از چند ماه از همسرم جدا شدیم. حالا سرگذشت زندگیمو هرچند تلخ برای دوستان تعریف کردم که هیچ وقت یه زن و مرد نامحرمو نمیتونن همدیگر رو مثل خواهر و برادر بدونن. حتما اگر موقعیتی پیش بیاد اتفاقی که نباید بیفته خواهد افتاد، همونطور که برای من این اتفاق افتاد. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید
تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.